به نام الله که بخشاینده و با رحمت است. خداوند سخنان زنی را که در مورد همسرش به تو مراجعه کرده بود و به خداوند شکایت میکرد شنید. خداوند گفتگوی شما را شنیده است، زیرا خدا شنوا و بیناست. کسانی از شما که همسرانشان را زهار میکنند بدانند که زنانشان مادرانشان نیستند. مادرانشان کسانی هستند که آنها را زاییده‌اند. بیشک آنها سخن دروغ و زشتی میگویند، حالان که خدا عفو کننده و آمرزنده است. کسانی که زنانشان را زهار میکنند سپس نسبت به آنچه گفتند پشیمان شده و برمیگردند، قبل از آمیزش جنسی باید بنده‌ای آزاد کنند. این چیزی است که شما با آن موعظه میشوید. بدانید که خداوند نسبت به عملکردتان آگاه است. اگر کسی بنده‌ای نیافت، قبل از آمیزش جنسی باید 2 ماه پی در پی روزه بگیرد و اگر نمیتواند روزه بگیرد 60 مسکین را اطعام کند. این به خاطر آن است که به خدا و پیامبرش ایمان بیاورید. بدانید که اینها همه حدود الهی است و برای کسانی که حقایق را انکار کنند عذابی دردناک است. کسانی که با خدا و پیامبرش مخالفت و دشمنی می کنند چنان خوار و ذلیل می شوند که پیشینیانشان خوار و ذلیل شدند. به راستی ما آیات روشنی نازل کردیم. بدانید برای منکران حقیقت عذابی خوار کننده است. روزی که خداوند همشان را زنده برانگیزد از عملکردشان با خبرشان می کند، در حالی که همه چیزشان را محاسبه کرده است، هرچند که خود آنها فراموش کرده باشند، زیرا خداوند بر هر چیزی شاهد است. آیا نمی‌دانی که خداوند از آنچه در آسمان‌ها و آنچه در زمین است آگاه است؟ بدانید که هیچ نجوای 3 نفره‌ای نیست مگر آنکه 4مین آنها خدا باشد، و هیچ نجوای 5 نفره‌ای نیست مگر آنکه 6مین آنها خدا باشد، و پایین‌تر از این تعداد و بالاتر از آن هم که باشد